من خاطراتم از ایران که خیلی زیاده، بیشتر برای اینه که اون سرکوب سیستماتیکی که همیشه وجود داشتش، و نکته بعدش اینه که من متوجه این نبودم و الانم این برخورد تو خیلی از کسایی که توی داخل ایران هستن وقتی میبینم تعجب نمی کنم، چون که وقتی توی اون سیستم هستی تو خواه ناخواه هم جهت یه سری سیاست های اون سیستم هم هستی و خیلی چیزها رو نمیبینی، متوجه نیستی که واقعا نژاد پرستی چجوری میتونه که خیلی نرم یه اتفاقی رو سر تو بیاره و باعث بشه که تو اصلا نتونی ببینی، همونطور که خود من توانشون نداشتم ببینمش و کسایی که اعتراض میکردن به همچین چیزهایی رو خودم، یعنی نگاه هم بهشون اینطوری بود که اینا دارن افراط میکنن و متعصبن، با تعصب دارن نگاه میکنن. شاید باید گفتش که اونا هم الان دقیقا تو اون جایگاهن و نمیتونن متوجه نمیتونن بشن که این کار یه کار غلطیه و این هش به این هشتگ حمله کردن چقدر کار غلطیه و اینکه این هشتگ یه درده، این دردیه که باید ما فقط میتونیم که اکسپتش بکنیم، فقط باید تاییدش بکنیم و بگیم که بله این درد وجود داره، یعنی نمیتونید شما راویای این درد رو انکار بکنید، بیاید بگید که نه تو مثلا این حرفا نزن، چرا این حرفا زدی. اگه بخوام آخرین تجربه هام بگم اینه که بعد اینکه مهاجرت کردم و من با بچه هام توی آمریکا دارم ترکی صحبت میکنم، دائما از طرف ایرانیایی که حالا خودشون میگن عشق به زبان فارسی، عشق به ایران، ولی من فکر نمی کنم اونا عشق به ایران و زبان فارسی دارن، از طرف این تیپ انسان ها من دائما اتک میشم که و رایش در این سوالشون اینه که مگه ایرانی نیستی چرا با بچت فارسی حرف نمیزنی، و من نمیدونم واقعا چطور باید جواب این افراد رو بدم، کسی که حتی همچین جسارتی هم میکنه که به خودش این جسارت رو بده که برای انتخاب من، برای اینکه چه هویتی به بچم بدم هم تصمیم بگیره، و اگه زیادم باشون بحث بکنی خیلی بدتر بهت حمله میکنن، خیلی راحت یه لیبل تجدید طلب و پانتور که این چیزا بهت میزنن و تو رو به حاشیه میرونن، توی جمعاشون هم تو رو به حاشیه میرونن و کلن اون طرز فکر تو رو دستکاری میکنن و یه تعریف دیگه ای ازش در میارن، یعنی متوجه نیستن که ایران یک کشور چند زبانه و چند ملته هستش. مرسی، ممنون. ما مردم کاسپیان گیلک ها همیشه در طول این 100 سال تحت تغییر بودیم، یعنی اون موضوع هشتگ من و فارسی رنج به زبان مادری بود، اون رنج ما نه تنها در کوچه و خیابان حس کردیم که تو الان گیلکی صحبت کن ما بخندیم، تو الان یه ادای گیلکی رو در بیار، یعنی اون حالت تحقیر همیشه در ما بوده و هست. رشتی بی بخار، شمالی بی بخار، شمالی فلان، یعنی میخوام بگم هنوزم اون جامعه فارس یا فارسگرا یا اون فارس محور هنوزم به اون گفتمان مشترک با ما نمیرسه و نرسیده، دلیلم ریشه تاریخی داره، ریشه 100 ساله داره، علل خصوص در مورد ما این ریشه رو میتونیم در سینما هم ببینیم، چون که سینمای پهلوی تا سینمای جمهوری اسلامی از اون مکتب میری و اون فیلم‌های میری که میری رو یک انسان بیرگ بیغیرت و به قول تخمه جلوه میده، اون نگاه رو سیستم شاه بر روی ایرانیان گذاشته که ما رو انسان‌های پخمه و بی بخار بی غیرت، و تا الان فیلم هایی که هستش، مثلا فیلم وارش، خاتون، پس از باران و فیلم های مختلف، پایتخت که مثلا انسان های لوده، انسان هایی که در قهوه خانه کار میکنن، انسان هایی که نوکر فارس ها هستن، انسان هایی هستن از اهالی گیلک و تبری، انسان هایی هستن از سرزمین کاسپیان، یعنی مردمان جغرافیای موسوم شمال ایران، گیلان و مازندران، مردمانی هستن که همیشه رعیت هستن و ارباب همیشه در سینمای خصوص فارس انسان فارس می باشه، و این پروپاگاندا، این تبلیغاتی که در سینما هست بر ضد ملت ما نقش مؤثری داشت در این تقویت اذهان مردمان فارس نسبت به ما، که حتی ما رنج به زبان مادری خودمونو در توییتر وقتی دوستان ما منتشر می کنن، فعالی منتشر می کنن، با ما هیچ همدردی نمیشه، بلکه اون روند تحقیر، اون روند تخریب و اون روند سخره گرفتن انسان گیلک، انسان مازندرانی، انسان کاسپیانی ادامه داره. من 15 سالگی یا 16 سالگی در حقیقت اومدم تهران، با این همه حالی که این همه مدتی که من در تهران بودم، هنوزم که وقتی میخوام فارسی صحبت کنم انگار که روی یخ راه میرم، یعنی با ترس و لرز دارم صحبت میکنم، به جوری که فکر میکنم که ممکنه الان جملات رو نتونم بیان بکنم. اما
یه با اینکه از این یعنی اون تجربه تلخ اون زمان کودکی من بود، تجربه تلخی که چند هفته پیشم باز از طریق دوستان به من گفته شد. من در دوست دندان پزشکی دارم که با ایشون به اصطلاح نشست و برخاست داریم. یه روزی به من گفت چند هفته پیش، گفت میدونید آقای راشید چه اتفاقی افتاده؟ دختر ایشون هم دانشجوی دندان پزشکی در دانشگاه تهرانه. گفت که امروز حال من گرفته است، نه تنها حال من بلکه حال دختر من هم گرفته. گفتم چرا؟ گفت که یکی دو روز پیش دخترم روی پروتز دندان داشته کار میکرده، گویا یه کار اشتباهی انجام داده روی پروتز. استاد دانشگاه بهش گفته مگه تو ترکی اون چیزی که من میگم نمیتونی انجام بدی؟ دختر من با اینکه لهجه نداره و استاد دانشگاه هم شاید نمیدونه اصلا این از خانواده ترک است، ولی دخترم دو روز حال صحبت کردن نداشتی از این توهینی که استاد دانشگاه بهش کرده بود. یعنی شما نگاه کنید، این توهین فقط از طریق آدم های بی سوادی، نمیدونم اجتماع دیده نیست، از اون کودک کوچیک که در خانواده بزرگ میشه اینجوری تربیت میشن تا استاد دانشگاهشون که تو دانشگاه داره دانشجو تربیت میکنه. این تفکر متاسفانه فاشیستی را دارند از بابت همین زبان فارسی که در طول این 95 سال بر مردم ایران تحمیل کرد. تشکر. خاطره که دارم از مربوط میشه به دوران راهنمایی که توی اهواز یک برنامه تئاتر در سطح ناحیه برگزار شده بود و مثلا از چندین مدرسه مختلف بچه ها رو جمع کردن بردن این برنامه تئاتر رو ببینن. یکی از نمایش‌های تئاتری که هیچ وقت من یادم نمیره، یعنی خیلی احساس تأخیر شدن و خور شدن داشتم، اینجوری بود که یه زن شوهر فارس و یه زن شوهر عرب آوردن و از مثلا از زن شوهر فارس میپرسن، مثلا زن شوهر فارس خیلی تفاهم دارن، ازشون میپرسن مثلا این جمله مثلا یادمه، شما دوست داریم مثلا چند تا بچه داشته باشی؟ ما دوست داریم فقط یه دونه بچه داشته باشی، اونم دختر باشه، اسمش هم سونیا باشه. وای چه ناز فلان. بعد خب من بزن شوهر عرب، شما دوست داری که چند تا بچه داشته باشی؟ حالا که ازدواج کردی باید با لهجه عربی، یعنی مثلا اون فارسی خودشو ادای تقلید اینی که مثلا آدمی که عربی حرف میزنه چه جوری فارسی رو با لهجه حرف میزنه با یه لحن خیلی تحقیرآمیزی. بله من دوست دارم 12 تا بچه داشته باشم، 6 تاش نر باشه، 6 تاش ماده. همین جمله کافی بود که من از جام بلند شم، یعنی همونجا یه سالن خیلی بزرگ تئاتر بود، و فریاد بزنم. من موقع خیلی کوچیک بودم، یعنی فقط 12-13 سالم بود، ولی یعنی انقدر این شدتش زیاد بود و من توی خانواده بزرگ شدم که همیشه منو تشویق کردن که ساکت نباشم، همیشه حرفامو بزنم. نتونستم اینو تحمل کنم، بلند شدم فریاد زدم، گفتم که شما دارین به عربا توهین میکنین، شما حق ندارین اینجوری رفتار کنین، ولی نمیتونستم هیچ مفهومی روش بذارم، نمیدونستم این مثلا این عین نجات پرستیه، این دقیقا پرکتیس نجات پرستیه. خیلی خشمی اونجا بلند شدم و از اون سالن به اون بزرگی رد شدم و همهمه شد تو سالن و از این حرفا. ولی خب من رفتم بیرون و اونا به تئاترشون ادامه دادن و بعدش هم کلی معلمم که با من اومده بود منو توبیخ کرد که چرا نظم جلسه رو به هم زدی و از این حرفا، که البته من رفتم خونه و شکایت رو به پدر و مادر بردم و اونا شکایت رو بردن به ناحیه و، ولی متاسفانه این جور چیزایی هیچ وقت بررسی نمیشه، ولی هیچ وقت یادم نمیره اون شدت تأخیری که به من، احساس تأخیری که به من دست داد. این مقایسه مثلا عرب ها و زاد و ولدشون مثل زاد و ولد حیوانات و نر و ماده کردن، این اصلا برای من خیلی هنوزم که هنوز غیر قابل باوره که با یه همچین سطحی از نژاد پرستی من تو بچگی برخورد داشتم. من خب 7 سال اول زندگیم و تهران بزرگ شدم، این باعث شد که لهجه هر حال غلیظ فارسی داشته باشم. وقتی که برگشتیم گیلان، اون چیزی که تجربه کردم چه در مدرسه چه در جمع خانواده خیلی خوب تشویق میشد، به خاطر اینکه حالا الان میفهمم چرا، به خاطر اینکه زبان گیلکی همیشه توسط افراد دیگه در واقع مرکز تمسخر میشد و خب یه تلاشی بود برای اینکه از سمت خود گیلانیا که اون فرزند رو به هر حال از اون مسئله دور نگه دارن، بنابراین سعی میشد که بیشتر و بیشتر به سمت تشویق بشن که لهجه غلیظ فارسی داشته باشن. تو نوجوانی به خاطر اینکه عدم اعتماد به نفس خب یکی از چیزایی که معمولا دخترها تجربه میکنن،
میکنن، فرصت کمتری دارن برن توی اجتماع، فرصت کمتری دارن تا زبان خودشون رو تمرین بکنن. به اندازه کافی مطلق میشنیدم و به اندازه کافی محیط اجتماع بر من ناامن بود که تلاش نکنم با اون گیلکی که خب وقتی تو کودکی در وجود نداره شکل نگرفته، به هر حال اون لهجه به قول رشدی گیلک ها کال آبچه، تو تلاش بکنی که گیلکی خب معلومه من به اون سمت نرفتم و سعی کردم باز همون فارسی خودم رو پیش خودم نگه دارم. اینو میگم برای اینکه حتی فعالان مرد گیلک هم درک نمی کنن که چرا زنان گیلک کمتر گیلکی حرف می زنن. در دانشجویی من رفتم قزوین و اونجا باز این مسئله دختر رشتی یا دختر گیلک بودن و اون انگ خراب بودن، یا اینکه تو بدونی که فکر میکنن که در دروازه بازی تو عدم امنیت از همونجا میاد. من به عنوان یه زن یا یه دختر خوب میدونستم که این آخرین چیزیه که باید بذارم دیگران در مورد من بدونن تا بتونم امنیت خودم رو بهتر حفظ کنم، پس باز چسبیدم به زبان فارسی. این خواهش میکنم حواستون باشه وقتی که دارید به زنان گیلک یه انگ دوباره هم میچسبونید. حالا بعد 37 سال من هر بار که با پدر مادرم صحبت میکنم، با وجود تمام علاقه‌ای که دارم که گیلکی صحبت کنم نمیتونم و این درد با ما میمونه، به هر حال ممنونم که به حرف من گوش دادین و امیدوارم که این کارزار هر روز موفق و موفق‌تر بشه و خواستای اتنیکی ما هم به جایی برسه که باید. بچه من وقتی بردم 8 سالش بوده، وقتی اومد اینجا ثبت نام از کدوم کشور میای و اینا، یهو دیدم اینا پرچم مثلا پسر من در آذربایجان به دنیا اومده، پرچم آذربایجان، رسوبلک آذربایجان، یه جمهوری آذربایجان در آوردن. درسته، گفتم آره، نقشه آذربایجان. بعد پرسیدن که زبان مادریش پس چی هست؟ من چون خودم گفتم که من از ایران هستم، شهروند ایران هستم، گفتم زبان مادریش هم ترکیه. ولی چرا میپرسید؟ میگه خب باید 4 ساعت در هفته به زبان مادریش بتونه در کنار بسات دروس فنی به نروژی، حق تحصیل زبان مادری، نه تحصیل به زبان مادری، تحصیل زبان مادری 4 ساعت در هفته. یه سرچ بکنه در نروژ با بودجه دولت نروژ تعلق گرفت به فرزند من، مثل همون که ما انگلیسی رو با بودجه دولتی خود یاد گرفتیم از کلاس اول راهنمایی شروع میشد، مثل زبان دوم یادتونه. اینجا بچه های مهاجران و یا اتنیک های غیر نروژی این رو اینطوری یاد میگیرن، حتی بومیان نروژی یعنی سامیا تا کلاس پنجم فقط زبان مادری و از اونجا شروع میکنن، به خصوص اونجا که متراکم در فینمارک در استان خودشون هستن. پس این رو واقعا وقاحت و خجالت میخواد که آدم بگه مگه نروژ برای مثلا 10 تا بچه ترک دبیرستان تا دبیرستان ترکی باز کرده؟ توقع رو ببینید، اول ما مهاجر نیستیم در کشور خودمون، همه اتنیک های فارس و غیر فارس در ایران در سرزمین های مادری خودشون اکثریت هستن و حق دارن طبق مصوبات درس بخونن و لااقل اون 4 ساعتی رو که بچه کرد از ایران، بچه ترک از ایران و حتی بچه فارس از ایران میاد اینجا، مادران فارس که با کمال تعجب توقع داشتن ما اینجا هم بچه همونو بذاریم به فارسی درس خونن، چون زبان مادرشون فارسی. خب مجبور شدم بگم اگه مادرش منم، این بچه زبان مادرش ترکی هست و با تعجب بسیار. خب این هم بر اونا بخشوده است، برای اینکه اینطور با این اصول اولیه اقلیدسی بار اومدن که همینطور هست و همینطور هم خواهد بود. تا قبل از ورود به دانشگاه تبریز مقابلی مستقیمی با ملت، قوم، اتنیک فارس نداشتم. هرچی از فارس شناخته بودم از تلویزیون بود و کتاب. حرف زدن فارسی منم کاملا کتابی بود. در اولین روز دانشگاه تبریز وقتی دوستان معرفی میکردم، منم بلند شدم خودمو معرفی کردم. استاد گفت که شما چرا اینقدر کتابی حرف میزنید؟ نمیدونم کتاب گرد دادید. خلاصه اولین روز من با قهقهه و تحقیر این دانشجویان به اصطلاح نخبگان مملکت شروع شد. تنها من نبودم، ما 2-3 نفر بودیم که 1 سال سمون بکمون یعنی لال بودیم در آن کلاس. اما بعد 1 سال ما شروع کردیم با همان لهجه ترکی فارسی حرف زدن و درگیری های مختلفی در کلاس ها سر این زبان فارسی با استادهای مختلفی می شد. در روزهای اولی که وارد آلمان شده بودم با زبان آلمانی هم همین حالت رو داشتم، اما فرقی بود بین این کشور آلمان و
کشور ایرانی که من در آن متولد شده بودم، در کشور آلمان. دوستان همکاران من، وقتی من الانم آلمانی حرف میزنم، آلمانی من پرفکت نیست، اینها به جای خنده به لحظه من میاین کمک میکنن، میگن این شما گفتی طبیعیه، این به شما غلط تلفظ کنی اما مشکلی نداره، درستش این. خیلی مهربانانه، خیلی با عطوفت. و جالبه که در کشور بیگانه من چنین تجربه تلخی رو بسیار کم داشتم تا در ایرانی که من در آن متولد شدم. یعنی شما ببینید این رنجنامه رو چه کسانی به انگلیس و توطئه انگلیسی و این توطئه دایزان ناپلئونی نسبت میدهند، اینها همان ذهنهای اقتدارگرا هستند که قسمتی به عنوان اپوزیسیون فارس محور در خارج از کشور نشستند و به دنبال دموکراسی و جمهوری ایرانی هستند و قسمتی هم در تهران نشستند و بار روشنفکری رو به دوش میکشند. همیشه ما با این مسئله مواجه بودیم که وقتی از مسئله ستم ملی حرف زدیم یا درباره مسئله زبان حرف زدیم، بلافاصله این خواسته ها رو کاذب دونستن، بلافاصله این خواسته ها رو مسمومی و وارداتی دانستن. همه ما در زمانی که به عنوان یک غیر فارس وارد مدرسه شدیم، تجربه ستمی رو که ما شامل حال ما میشه داشتیم، اما من این تجربه رو به صورت دیگری، یعنی به خاطر فشار و استرسی که به مادرم به واسطه اینکه زبان فارسی رو بلد نبود تجربه کردم. فشاری که به مادرم وارد می شد به خاطر اینکه مسئولیت مادریش ایجاب می کرده که من می بایستی زبان فارسی رو یاد می گرفتم و اون مقصر اصلی ماجرا بود. در کلاس اول خب من به طبع زبان فارسی یا ادبیات فارسی رو خوب بلد نبودم، اصلا نمیتونستم بخونم، بنویسم، املام بسیار ضعیف بود و این انقدر سرزنشی به نثار مادرم میشد، چه از جانب مدرسه چه از جانب معلمم، که هر روز مادرم میومد مدرسه، من این رو تجربه می کردم، رنجی که مادرم می کشید و احساس مسئولیتی که یعنی به واسطه مادر بودم، مسئولیت مادری به دوش اون گذاشته می شد. همین باعث شد که من در واقع فشار مضاعفی به عنوان یک بچه، یعنی به واسطه مادرم تحمل کنم و بعد از اون هم تا توانستم، یعنی در ادبیات فارسی سعی کردم موفق باشم، نمیدونم موفقیت کسب کنم، ولی این رو میخوام اینجا اعتراف بکنم، تا توانستم در ادبیات فارسی سعی کردم مطالعه بکنم در دوران دبیرستان، در المپیاد ادبیات فارسی مقام کسب کنم، اما نفرتی که در وجود من، در وجود بچه 7 ساله‌ای که فشار مضاعفی رو تحمل میکرد، چه از جانب مدرسه چه از جانب رنج مادری به خاطر مسئولیتی که بر دوشش گذاشته میشد، نفرتی که در من ریشه گرفت، هنوز هم پا برجاست، هنوز هم استراب و استرس تکلم به زبان فارسی رو دارم. من خیلی ترامای خیلی سختی رو گذروندم تو دوران ابتدایی و سالیان سال هم این رو به صورت یه راز نگه داشتم، چون فکر میکردم که این برمیگرده به بی استعدادی من که مثلا من فارسی بلد نبودم، من نمیتونستم جمله بسازم، نمیتونستم انشا بنویسم، نمیتونستم درس اجتماعی رو جواب بدم. این تروما همیشه باعث شده که یه ذره من صدام نسبت به حتی دوستام، حتی خواهر برادرهام بلندتر باشه در مورد اینکه چرا نذاشتن ما به زبان خودمون حرف بزنیم. من حتی توییتی که اون روز زدم دیدم چقدر به هم حرفای خیلی بد زدن، خواستم بهشون بگم نه اینجوری نیست، شما نمیفهمید، ولی یه کودک مثلا فرق داره جریانش. من الان توی امریکام، آره به انگلیسی باید حرف بزنم، ولی من مهاجرت کردم، انتخاب کردم اومدم به کشور دیگه و بالاخره تأثیر میذاره رو زندگیم، ولی من وقتی بچه بودم توی شهر خودم داشتم زندگی میکردم. من هنوز هم رنج میبرم، یه چیزهایی هیچ وقت توی ذهن من دیولوپ نشده، مثلا کریتیکال تینکینگ و یه سری چیزهای دیگه در من دیولوپ نشده، به خاطر همین که دوره ابتدای ترامایی که در اون سالهای دبیرستان داشتم
روم اثر گذاشته توی همه دوران. از وقتی که تو کلاب‌هاوس شروع کردم به صحبت کردن در مورد این تروماها، احساس میکنم که شاید حتی همین الهانم نیاز دارم مشاور ببینم، شاید کمک کنن که من به اصطلاح بتونم سبک کنم اون خاطرات بدی که داشتم. به 3 تا خواهر برادرم که بعد از من هستن، همشون رو من آماده کردم. یعنی اینها یه سال قبل اینکه برم مدرسه، من کتاب اول ابتدای فارسی رو به اونها یاد دادم. همیشه فکر نمی کردم این ربطی به تجربه خودم داره. همیشه فکر می کردم خب من خواهر بزرگ بودم، باسواد بودم، بچه های کوچیک رو درس دادم. ولی تازه فهمیدم که این هم برمیگرده به اون ترامایی که من در دوره ابتدایی داشتم. انگار میخواستم خواهر برادرهای کوچک من مثل من نشن. ما بچه هایی هستیم که به خاطر فشار ملیگرایی فارسی و این وضعیت استعمار داخلی که توی کشور 100 سال لااقل درگیرش هستیم، پدر بزرگ، مادر بزرگ و آبا اجدادی داشتیم که این ارتباط زبانی و فرهنگی قطع شده و دیگه به نسل پدر مادرامون یا خودمون انتقال پیدا نکرده. من خودم از سمت های مختلف مثلا پدر بزرگ و مادر بزرگ وصل هستم به زبان و فرهنگ ترکیه خلجی، نتنزیه برزی و لوریه بختیاری. هیچ کدوم از اینها به من نرسیده. چرا؟ به خاطر اینکه پدر بزرگ و مادر بزرگان پدر و مادرم تحت فشار شدید حاکمیت پهلوی مجبور شدن زبانشون رو کنار بذارن، مجبور به کوچ اجباری شدن، زمیناشون رو از دست دادن، هویتشون رو از دست دادن، نامشون رو از دست دادن، همه چیزشون رو از دست دادن و آسیمیله شدن و شدت فشار اون ترامایی که دیدن انقدر زیاد بود که دیگه اون سرمایه و گنجینه زبانی و فرهنگی منتقل نشد به نسل‌های بعدی. این ترامای بین نسلی که ماها تجربه می‌کنیم که نتونستیم به اون زبان، به اون فرهنگ ارتباط بگیریم با گذشتگان خودمون، این مرتبط به تجارب مستقیمی که دوستان میگن به خاطر اینکه در امتداد همونه. و من واقعا دوست دارم خطاب به اونهایی که میگن و بهانه میارن که نه ما باید وحدت ملی داشته باشیم، نه ما باید زبان میانجی داشته باشیم، یا همه این بهانه های واقعا بدون دلیل و بدون توجیه که چند روزه میارم، میخوام بپرسم که جوابشون به بچه هایی مثل من چیه؟ جوابشون به بچه هایی مثل ما که اون تجربه استعمار بین نسلی رو داشتیم، تجربه نابود شدن زبان و فرهنگمون رو داشتیم چیه؟ تا کجا قراره این پیش بره؟ تا کجا قراره این وضعیت استعمار داخلی و نابود شدن زبان ها فرهنگای ما پیش بره؟ وقتی همه زبان هامون نابود بشه، وقتی تمام خانواده هامون، گنجینه های واقعا فرهنگیمون، خانوادگیمون از بین بره، خیالشون راحت میشه؟ این چه وحدتیه که قراره به خاطر اون وحدت من و خانواده من و خانواده کلی آدم دیگه هویتمون و زبانمون رو، همه چیزمون رو از دست بدیم به خاطر این که آسیمیله بشیم و مثل اون آدم بشیم تا یه همچین وحدتی حاصل بشه؟ من خاطرم این است که ما زبان فارسی را با زور کتشون ها یاد میگرفتیم. بنده یه مرتبه اینطور شد که مثلا یه 10-15 جمله مثلا صحبت میکردم، یه چیزها میپرسید، مثلا فرض کنه چه 12 مثلا 30 کلمه بوده، من 27 کلمه و به زور تونستم که معادل فارسیش رو پیدا کنم، شکست بسته صحبت کنم، مثلا 3 کلمه شو دیگه نتونستم، اجبارا از کلمات ترکی استفاده کردم. این یعنی واقعیت داره، هیچ وقت هم براموش نخواهم کرد، قابل فراموش شدن نیست. چه شمرد و گفت چه فلان 3 کلمه رو شما عرض کنم چه از ترکی، از کلمات ترکی استفاده کرده، دست رو باز کن و سه تا خدشش محشم به مثلا چف دست من مثلا کوبید و از کنم اینطور تنبیه شد. و تازه من شاگرد اول کلاس بودم و بعضی ها 10-15-20 تا خدشش هم میخوردن و خیلی واقعا خیلی وحشتناک بود. ما همچون تجربیاتی همینطوری، همچون خاطراتی داریم. بعد از مهاجرت اولین نامی که از طرف در حقیقت وزارت آموزش آلمان به دست ما رسید، چون هنوز کارهای ثبت نام دخترم رو تکمیل نکرده بود که مدرسه تعیین کنم براش که ببریم برای ثبت نام، نامی اومد از این اداره، بانو یک ایرانی، دختر شما زبان مادریش رو هم اینجا یاد بگیره و شما میتونه این چک کنید برای تحصیل دخترتون. جالب این نامه‌ای که برای ما اومده بود، خب یک رونوشت داشتم، رفته بود برای یک مدرسه‌ای که این زبان فارسی اونجا داره
آموزش داده میشه. خانمه به من زنگ زد و خیلی مؤدبانه اول صحبت کرد که آره دیگه دخترتون میتونید بیارید اینجا ثبت نام بکنید و دخترتون اینجا زبان مادریش رو بخونه، تحصیل کنه. و من گفتم خب زبان مادری ما فارسی نیست، ترکی. باور کنید چنان بهم با من کرد، یعنی میخوام بگم که این دادپرستی، این ریسیسم در گوشت و استخوان و پوست اینها رفته و هیچ فرقی نمیکنه کجای دنیا زندگی بکنن. ما اون اوایل به واسطه خانومم با چند تا خانواده ایرانی رفاقت کردیم، رفت آمد کردیم و در همون شاید در یکی دو ماه اولش تو یک حالا مهمونی که بودیم، یکشون برگشت به من گفت که آقا رضا جوک ترکی بگیم ناراحت میشی؟ و من به صورت خیلی جدی گفتم بله ناراحت میشم. بلا فاصله یکشون برگشت و گفت که آقا این خیلی ترکه، و آقا این خیلی ترکه باعث شد که کل اون جمع شاید 20-25 نفره با صدای بلند با یک تمسخری خندیدن و این شد آخرین ارتباط، آخرین مهمونی که ما با اون خانواده ها داشتیم. اولین احساسم زمانی بود که من برای دانشگاه رفتم تهران، شاید از همون روزای اول بود که من در کوچه و خیابون همه جا هر کسی که یک خطایی میکرد و ترک بود، اصطلاح این که ترکی دیگه، یا وقتی به صورت شخص سوم میگفتن ترک دیگه، یعنی هر خطا رو با این توصیف میکردن. این بسیار برای من زجرآور بود و همون روزهای اول احساس کردم که چقدر فضای ناهنجاری است. آخرین خاطره‌ای که از ایران دارم قبل از اینکه بیام از ایران بیرون، دوره دکترام بود که یکی از همکلاسیان و به تعبیری حالا دوست شاید میشد گفت، در یک جمعی بودیم توی ماشین، من جلو نشسته بودم، عقب صحبت میکردن، سه تا فارس بودن، خاطره‌ای رو تعریف میکرد این همکلاسی من که از یک ترکی و این سوتی یک ترک رو داشت اشاره میکرد. وقتی اون سوتی رسید گفت به حال ترک دیگه، بعد متوجه شد که انگار خودش هم سوتی داده و با یک تلنگری از پشت به من که انگار حالا مثلا شوخی میکنیم. 27 سالی که تهران زندگی کردم، من به این نتیجه رسیدم که یک فضای اکثریتی اگه بخوام در نظر بگیریم، عموما نگاه تحقیرآمیز نسبت به ترک ها دارن و اینو در ادبیاتشون به صورت، حالا اگر سریع هم نبینید در پستوها میشنوید، این وجود داره و این بسیار باعث تأسف منه که من این همه در تهران زندگی کردم به جز انگشت شمار انسان از فارسا دوست پیدا نکردم. من فقط میتونم بگم عاشق خاک شدم اونجا. یعنی ایران دوستی ما شده عاشق خاک شدن. وقتی میخوایم بگیم ما ایران دوستیم، باید ایرانی ها رو دوست داشته باشیم، ولی متاسفانه بخش بسیار زیادی از ایرانی ها نگاه تحقیرآمیز وقتی به ما میکنن دیگه دوستشون نداریم. خیلی ساده است. من 45 سالمه، من تهران به دنیا اومدم، مهرآباد جنوبی و کرج بزرگ شدم، دوباره برگشتم تهران. توی مدرسه 9 سالم بود، سوم دبستان بودن، به دو تا برادر دوقلو بودن که به من گفتن ترک خر، که من با اینا فیزیکی درگیر شدم و اینا دو سه روزی مریض شدن و نیومدن، بعدم منم یه هفته از مدرسه محروم کردن. مدیر و معلم پرسید آقا چرا به شما چی شده، دعواتون شده؟ گفتم هیچ، به من گفته ترک خر. واکنش من بیشتر به خاطر این بود که به من گفتن خر، من معنی ترک رو نمیفهمیدم. یه بچه 9 ساله چه درکی میتونه از موضوع هویت داشته باشه که حالا بفهمه ترک معنیش چیه، یا ترک به چه چیزی تعلق میگیره یا نمیگیره. اینا واکاوی ها و برداشت های بزرگ سالیه. این دوتا بچه این کلمه ترک خره، اینا مثل من 9 سالشون بوده دیگه، اینا رو از کجا شنیده باشن؟ اینا باید در خانواده شنیده باشن دیگه. حتی اونا من نمیدونم، من مطمئنم نمیدونستم معنی ترک چیه که حالا به من بگن ترک خره. نهاد خانواده در ایران قرنها تحت تاثیر تبلیغات فاشیستی، صبح تا شام تو گوش خانواده میخونن که آره این ترک خره، اون عرب سوسمار خوره، اون یکی اینه، لوره اونه، نمیدونم این اینه. خب بچه هم اینجا یاد میگیره دیگه، کودکی یعنی آموزش. من به خاطر یاد دادن زبان و فرهنگ ترکی به کودکان در فضای خصوصی خانه ها که در تبریز و زیرزمینی انجام میگرفت مجرم شدم. توی دانشگاه تسکیر شدم، اما همه بازجویی هم و جرمم به خاطر فعالیت های فرهنگی و زبانی هم. وقتی دستگیر شدم با چوب و میلگرد و از شام سخت آنقدر زدنم که اولین شب بازداشت رو
نصف شب از انفرادی سوار ماشینم کردن، ساعت 3 نصف شب کنار یک خیابان بدم کردن، یعنی فکر میکردن خواهم مرد. بعد چند روز دوباره آمدم بازداشتم کردم، از خونه بردنم، 3 روز انفرادی بودم. بعد به دادگاه که میرفتم از دو طرف دستبندم زده بودن و 2 تا سرباز از دو طرف همراهی میکردن که حتی برای یک قاتل حرفه‌ای این کارو نمیکنن. وقتی به دادگاهش میبرن، مادر و پدر و همسرم چه حالی داشتن میتونین تصور کنین. از آغاز 6 ماه زندانم 7 بار بازجویی شدم. باید توضیح میدادم که چه دشمنی با زبان فارسی دارم، چه دشمنی با ایران و فارس ها دارم. باید توضیح میدادم که از کدام کشورهای خارجی پول میگیرم تا مثلا پونتورگیز رو ترویج بدم و خیلی جزئیات دیگه که از گفتنش الان مصرف شدم دیدم فرصت کمه. فقط میخوام بگم از میکروفون بند سگانه زندان تبریز اسمم اونقدر گفته شد برای بازجویی که زندانیان مجرم، دوز، قاتل فکر میکردن چه جرم بزرگی مرتکب شدم. این در حالی بود که جرمم ترکی نویسی بود، جرمم فعالیت برای زبان مادریم بود، تعلیم زبان مادری به کودکان توی خانه ها بود، جرمم نشر غیر رسمی مجله کودک ترکی بود که با همسرم این کارو انجام میدادیم و با پول تو جیبی دانشجویی و دستگاه فوتبالی انجام میدادیم اینا رو. و بعد زندان و ها مشکلات روحی روانی داشتم که نتیجه این تجربه های تلخ هم بود توی این مدت، یعنی سالها توی جاهای شلوغ مضطرب بودم و ده ها مورد دیگه که بازم نمیگم. از نظر جسمی هم فقط اشاره میکنم که وقتی اومدم کانادا مواجه شدم، دکتر فامیلی هم وقتی مشکلات رو شنید گفت اونقدر کمپلکس است که منو فرستاد مرکز بهبودش که شکنجه شده. از نظر جسمی هنوز هم دو کاندیشن دارم و دردش بیشتر وقت از کووید دارم میکنم. ما داخل یک شهرکی زندگی میکردیم که اغلب فارس زبان بودن، تو مهد کودک هم تقریبا فارس زبان بودن. من و خواهرم جز معدود بچه های عرب منطقه بودیم. سیاست های اسیمیلاسیون خیلی با فورس قوی بود زمانی که پدر مادر من در واقع جوان بودن و یکی از دلایلی که در واقع ما عربیات نگرفتیم داخل خونه و این چیزی که مادرم همیشه به خاطرش ناراحت و غمگینه البته بود، چون بعدها رفتیم کشور عربی رو من عربی رو یاد گرفتم، این بود که میترسید ما وقتی میریم کلاس اول با مشکل بر بخوریم، کلاس اول ابتدایی، و حالا یا مورد تمسخر قرار بگیریم یا افت تحصیلی داشته باشیم. برای هم با ما فارسی صحبت میکرد، ولی من یه هم کلاسی داشتم که اون عرب بود و اون کلاس اول ابتدایی مردود شده بود واسه اینکه نمیتونسته، واسه اینکه فارسیش خوب نبوده. و یادم، یعنی من تا الان 30 سالم هنوز یادم اون دختر بچه وقتی من پای تخته چطور مورد تحقیر قرار میگرفت، چطور بقیه هم کلاسی ها دوست نداشتم باش، یعنی حتی خود منم، یعنی من بچه بودم من دوست نداشتم باش بازی کنم چون فکر میکردم مثلا کودنه یا باهوش نیست یا احمقه یا هر چیز دیگه، احساس میکردم که مثلا یه کمی سطحش از ما پایین تر، برای همین یا تحت تاثیر بقیه بچه ها یا این که خودم اینطوری فکر میکردم، هیچ وقت باش بازی نمیکردیم. و مثلا یادم که فرق بین دیروز و فردا رو مثلا نمیدونست، معلوم ازش یه چیزی میپرسید مثلا اشتباه جواب داد، به همه کلاس مثلا میرفتن رو خنده مسخرهش میکردن. یعنی الان که حرف میزنم میگم بازم میگیره، چون واقعا کاری از دست بچه ساخته نبود، یه ساختار خیلی ظالمانه داخل سیستم ادویکیشن ایران هست که اونم تک زبونیه و اون کودک هم در واقع یکی از قربانیاش بود. من متعلق به اون دهه 60 هستم، دهه 60 هستم و اون زمان در جامعه گیلان که جامعه غیر شهری گیلان من که از اونجا میام، اکثر ما فارسی برای بلد نبود، فارسی رو میدونستیم چون از تلویزیون اینا شنیده بودیم ولی نمیدونستیم صحبت کنیم. و ما اگه به مدرسه رفتیم، این در واقع اولین تجربیات ما، تجربیات تلخ ما تو مدرسه بود. من شخصا خودم نتونستم ادامه تحصیل بدم، یعنی تا یه جای دیگه نتونستم ارتباط رو برقرار بکنم و ادامه بدم. شاید واسه خیلی ها تو ذهنشون معلم یک مثلا موجود مقدسی باشه، یک انسان مثلا خیلی بده، ولی من بخوام اگه راست صحبت بکنم، یعنی هرگز از معلم‌ها خوشم نیومد بودنی، ولی همیشه در واقع عذر میخوام، این نفرت داشتم نسبت به معلم‌ها. چون مثلا زمانی که ما مثلا صحبت میکردیم سر کلاس، مثلا گیلکی صحبت میکردیم، سری اینا مثلا ما رو با خطکش میزدن یا مثلا میگفتن مثل آدم صحبت کنین، اینجور برخورد اینقدر زیاد بوده که من شخصا واقعا هرگز از معلم ها من خاطره خوبی نداشتم و هنوزم خیلی نمی، با اینکه به حال نه اینکه همه رو به چیه چوب بزنیم، قطعا آدم های بسیار شریفی هستن در این قشت، ولی من شخصا
در ذهن خودم هرگز تجربه خوبی از معلمان نداشتم و به هر حال همیشه معلم واسه من مصاحب بوده با اون خطکش و با اون چی میگن شونیسم فارس و با تمام اینها بود. در سربازی مثلا به هر پادگانی که رفتم میفهمیدن که به هر حال من مثلا گیلک هستم، گیلان هستم، اینها به هر حال سعی میکردن سر شوخی رو باز کنن، راسته که مثلا در گیلان فلانه، راسته که فلانه، و منم خب نمیدونستم خودم کنترل بکنم، شاید حرکتم شاید درست نبوده ولی نمیدونستم خودم کنترل کنم و بلافاصله واکنششون میدادم و به خاطر همین چیزا، همین مسائل من نزدیک 18 ماه بیشتر از خدمت کردم، یعنی خدمت من نزدیک حدود 30 و چند ماه طول کشید. وقتی که من دانشگاه رفتم، رفتم همدان، یه درسی بود به اسم فارسی عمومی. معمولا درسای عمومی افراد خیلی زیادی رو توی یک کلاس میذارن و منم خب از یک منطقه بسته رفته بودم و زبان من اصلا کاملا متفاوت بود. یک درسی بود هر کدوم یک قسمتش رو میخوندیم، از قضا رسید به جایی که اون قسمت رو من باید میخوندم و تحلیل میکردم، قسمتی از مرزبان‌نامه بود، من جمله‌ام رو به آخر نرسیده بودم، یعنی خط رو پر نکرده بودم، قرار بود نیم صفحه بخونم. استاد برگشت به من گفت خانم امینی خواهش میکنم کافیه. منم نگاه کردم گفتم که شما قیافه منو دیدی خانم؟ چرا باید زد زیر خنده؟ گفت مرزبان نامه عربی نوشته نشده است، فارسی نوشته شده است، شما داری عربی صحبت میکنی. خیلی به من برخورد، زبان من بهش توهین شده بود توسط یک زبان دیگری، زبان من رو به سخره گرفته بود و این خیلی رو من تاثیر گذاشت و متاسفانه اون 4 سال رو من تماما از مشارکت کلاسی فرار میکردم و نمیتونستم با سایر همکلاسیام واقعا ارتباطی برقرار کنم، همش فکر میکردم که اونجوری که من صحبت میکنم واقعا مایه شرمساریه و تقریبا حدود 3-4 سال طول کشید تا من فهمیدم که نه، واقعا اینطوری نیست و آدم ها میتونن هر جوری دلشون خواست کلمات رو ادا کنن. زبان من بهش میگن زبان هورامی، قسمت خیلی کوچیکی از غرب کشور، بخصوص شمال غربی کرمانشاه و قسمتی از کردستان عراق این زبان رو دارن، جز زبانهای هستش که در قسمت قرمز یونسکو قرار گرفته و متاسفانه در حال انقراض هستش و حتی اخیراً یک سری انجمنها رو ما اینجا راه اندازی کردیم که گویشورانش خط و نوشتارش رو بتونن داشته باشن، که متاسفانه حتی توسط مقامات محلی این اجازه به ما داده نمیشه و کتاب‌ها بعد از اینکه از هزاران فیلتر رد شدن نباید به هیچ عنوان اشاره به کلمات عمیق و اصیل داشته باشن. من 7 سالگی رفتم مدرسه، یادم میاد که یک ناظمی داشت مدرسه‌مون که فامیلش فارسی بود، پارسی بود، و همیشه یه شلنگ دستش بود که داخلش چوب بود، که این آقا اصلا خودش عرب بود و ولی از این فارسی چی شده بود، ذوب شده بود تو فرهنگ فارسی، ولی با هر چی که نام و نشان عربی داشت این آقا دشمنی میکرد. من تقریبا من متولد آبانم، برای همین تو 7 سالگی رفتم مدرسه. توی چیز من یادم دقیقا 2-3 روز بعد تولدم بود که ما تو حیات داشتیم بازی میکردیم توی حیات مدرسه و من بلند بلند عربی صحبت میکردم با دوستام. این آقا منو شنید و منو برد توی دفتر، انقدر زد تا دستم شکست و من همون روز اول و آخرم، یعنی اینکه اولین روزا و آخرین روزم بود توی مدرسه دولتی، چون بعدش دیگه هیچ موقع نرفتم مدرسه، یعنی اینکه مدرسه دولتی نرفتم، من رفتم یه 3-4 ماه تو خونه نشستم و بعدش هم که خانوادم به زور منو قانع کردن که برم مدرسه، باز هم تا آخر دوره راهنمایی رو من فقط توی مدارس غیرانتفاعی رفتم درس خوندم، به خاطر همون ترسی که از همون سال اولی که وارد مدرسه شدم بهم دست داد. من هم تجربیاتی مشابه با بسیاری از دیگران داشتم، از کودکی و هنگام رفتن به مدرسه به عنوان یک لر من هم این مشکلات رو داشتم، چنانچه
یادم هست در کلاسی که ما نشسته بودیم و درس می‌خواندیم، فهم و درک مطالب بسیار دشوار بود و اون زمان چون ما سنی نداشتیم، درکی از دنیا نداشتیم، از مفاهیم اجتماعی نداشتیم، متوجه نمی شدیم. بعدها متوجه شدیم که مشکل ما این نبود که روستایی هستیم و یا از جامعه به گروه اثنیکی یا جامعه دیگه تعلق داریم، بلکه مشکل در ارتباط بود با مفاهیم و معانی که مطرح میشه در کلاس ها. بنابراین ما نمره های پایین داشتیم و این شامل همه ما میشد در کلاسی که بودیم. حتی درس دیکته فارسی بود که بدترینش بود برای ما، در صورتی که برخی مفاهیم دیگه ریاضی اینها زیاد با عدد سر و کار داشت، مقداری راحت تر بود، ولی مطالبی که درک از موضوع و مطلب مهم بود، این بسیار برای ما دشوار بود. و من در بین همکلاسی هایی که در آن دوران داشتم فکر می کنم تنها من و یک نفر دیگه توانستیم دیپلم بگیریم، که البته برای من بعد از مهاجرت اتفاق افتاد در آن دوران. و امروز که حالا با شما صحبت می کنم، من به 5 زبان تسلط دارم، اما در هر صورت زبان مادریم هم بلد هستم. اما خب باز به همون دلیل که از کودکی رشد و بلوغ فکری من به این زبان نبوده، به هر حال بیان برخی مطالب، احساسات، عواطف و همچنین تولید اثر به این زبان برای من بسیار دشوار هست نسبت به زبانهای دیگر که یاد گرفتم. من از ترس 20 گرفتم. خیلی طول کشید تا بدونم اصلا یه زبون چیه، فارسی چیه. ما ترکی صحبت میکردیم. وقتی رفتیم مدرسه اوائل، اون اکسا رو بعد اون حروف الفبا رو بهمون توضیح دادن، من همیشه 6، 7، 8 میگرفتم تو نمراتم. و یه روز معلممون ما رو جمع کرد یه جا و گفت شما رو میندازیم تو انبار. از کلمه انبار میترسیدم من. میگفتن اونجا همه جونورا هستش، مار هست، نمیدونم سوسک هست، قورباغه هست. از ترس انبار رفتن من بعد یه هفتهش املا گفتم 20 گرفتم، ولی 20 که منو تا آخر نتونست همراهی بکنه. من تا راهنمایی تونستم این مسئله رو با خودم حمل بکنم و همیشه این رو داشتم. مثلا ریاضی بهمون درس میدادن، من هنوزم نمیدونم مقسوم علیه یعنی چی، نمیدونم خارج از قسمت یعنی چی. ریاضیم خیلی بد بود چون معنای کلمات رو نمیدونستم. عبارتهای زیر را هر گونه من نمیدونستم عبارت یعنی چی، منظورش چیه. الانم ریاضیم شاید در حد جدول ضربه. بالاخره نتونستم ادامه بدم با این فشارهایی که وجود داشت. با اینکه 20 گرفتم و در سطح خودم ابتدایی نخبه بودم، واقعا درسام خوب بود، ولی تو راهنمایی شرایطی پیش اومد من نتونستم ادامه بدم و ترک تحصیل کردم و بعدش رفتم خودم درس خوندم و کلی از فرصتام از دستم رفت، ولی بالاخره تونستم تو سیمای دانش ادامه تحصیل بدم بعد اینکه بزرگ شدم. و این مشکلات زیادی رو برام به همراه داشت و همین باعث شد نتونستم اون فرصت‌هایی که تواناییش رو داشتم و میتونستم به دست بیارم و نتونستم. ما تو اینجا با چند خانواده روشنفکر سیاسی از جمهوری خواهان بگیرین و از چپای جامعه ایران با هم دیگه رابطه داشتیم، بیشتر فارسی زبان بودن بودیم با هم دیگه، همین رابطه رو داشتیم و اینا. یکی چند بار یه متلک های شنیدم، ولی من سعی کردم که گوشام رو ببندم. دختر بزرگ من شروع کردن اینا به فارسی صحبت کردن. بعد من گفتم دوست عزیز، میدونین دیگه این بچه من ترکه، تو خانواده ترک به دنیا آمده و ترکی صحبت، ما باش ترکی صحبت میکنیم. پس زبان من چی؟ پس زبان فارسی چی؟ بگم زبان فارسی شما برای فرزندان شماست، زبان ترکی منم برای فرزند منه. و اگر قرار باشه زبان را انتخاب کنه، اون زبان شما میشه زبان انتخابی بین انگلیسی و فرانسوی و زبانهای دیگه. و تو موقع باید خب این زبان بچه خودش انتخاب میکنه که یاد بگیره یا یاد نگیره. ولی اینجا زبان ترکی زبان مادریشه و زبان سوئدی زبان مملکتشه. پزشک پوست رفتم یه بار اهواز، گفت چیه؟ گفتم خب صورتم یه جوش اینجا زده فلان. بعد با خواهرم عربی صحبت کردم، گفت ای مگه شما عربی؟ این از یه پزشک.
گفتم بله. گفت جالبه که شما عربین. گفتم چرا جالبه؟ گفت خب من تا ندیدم عرب به این سر و رو تمیز و به پوست و اینا اهمیت بده. که من اومدم بهش گفتم خواهی خورده نگاه کن وضع چجوره که این تو ندیدی. یه عرب داره جونش رو از دست میده، پول نداره بره بیمارستان، بچه‌ش رو از دست میده پول نداره بده بیمارستان، حالا شاید من وضعم فرق کنم. خلاصه این تو اینا ادامه داشت تو خیابون، پزشک، مدرسه، کار. اروپا که اومدیم با فارسای من آشنا شدم به عنوان فعالان سیاسی چپ، نمیدونم فعالان حقوق انسان، که فکر کردم وضعی خورده فرق میکنه. و دوستانی بودن که من ازشون یعنی خیلی چیزای پوزیتیو میبینم، ولی وقتی بحث میره تو موضوع عرب و فارس، مثلا یه دفعه میبینی از این انسانی که تو براش احترام قائلی، به فعالیتاش احترام قائلی، به فکرش احترام قائلی، برمیگرد میگه چرا داری با بچهت عربی حرف میزنی؟ تا یه سال پیش من یه همسایه ایرانی دارم، این اومد دو بار شنید من عربی هم، گفت یعنی چی تو ایرانی و عربی و فلان. براش توضیح دادم، گفتم ما فلان عرب، این همه عرب. گفت ای مگه ایرانم عرب داره؟ یه مدتی گذشت، دید من با پسرم عربی هم میزنم، گفت که چرا با پسرت عربی حرف میزنی، خب فارسی حرف بزن. بهش گفتم تو غلط میکنی به من بگی من با بچم چه زبانی حرف میزنم، آخه تو کی که اومدی تو آلمانم زبانتو میخوای بر من تعمیر کنی؟ تحقیقات اثبات کرده که مادر در خونه با بچهش به زبان مادری حرف بزنه، به خاطر اینکه زبان مادری اگه قاطی شد با یه زبان دیگه اون زبانه رو هم یاد نمیگیره. این چیزایی که دارن به ما یاد میدن به عنوان دو زبانه، هیچ کس نمومد گفت که باید به بچه زبان آلمانی یاد بدی یا اینکه سعی کن باش آلمانی حرف بزنی. گوجین هستم، من کردم، 9 سالم بود، سوم ابتدایی بودم. یکی از خواهرای من با یه آقای فارس ازدواج کرده بود، رفت و آمد خانوادگی داشتیم با خانواده شوهرش. هر موقع اونا منو میدیدن، موقعی که با من حرف میزدن، من نمیتونستم، یعنی فقط با حرکات مثلا جواب میدادم، اصلا نمیتونستم کلمات فارسی رو روی زبونم بیارم. و اونا مثلا بزرگ بودن، مثلا اون موقع مثلا من 9 سالم بود، اونا همگی بالای 30 سالشون بود، دور من جمع میشدن، به من میخندیدن و میگفتن این نمیتونه حرف بزنه، و منو یعنی با خندیدن و مسخره کردن اینقدر تحقیرم میکردن که من از اون موقع به بعد و تا زمانی که حتی فکر کنم 25 سالم شد، من اصلا موقعی که فارسی حرف میزدم لکنت زبان میگرفتم. این تحقیرهایی که توی بچگی به خاطر اینکه من نمیتونستم فارسی حرف بزنم تأثیر گذاشته بود روی من، و من نمیتونستم، هنوزم که هنوز ممکنه گاهی وقتا روی من هنوز تأثیراتش مونده موقعی که فارسی حرف میزنم. و خیلی چیزهای دیگه، حتی در طول این چند سالی که من اومدم خارج از ایران، در زمانی که من ترکیه پناهنده بودم و الان که کانادا هستم، خیلی موارد گوناگون برای من پیش اومده از طرف فارزبان ها که نگاه بالا به پایین داشتن و یه جورایی با حرفاشون با به هر حال یه چیزی را رسوندن به من، که مثلا در مورد یکی داشتیم حرف می‌زدیم، از من پرسیدن طرف کجاییه، گفتم مامانش لوره، پدرش کرده، و باجون که طرف بر میدونه که من کردم و روی اون موضوع حساس هستم، اگه یه کسی بخواد حالت توهین آمیز با من حرف بزنه، برمیگرده به من میگه اوه چی از این در بیاد، یعنی میکس یک لور و یک کرد چی بشه. از دوران راهنمایی بخوام بگم، خیلی خوب یادم، من از امتحانات شفاهی همیشه تفره میرفتم، یعنی اون استرسی که پای تخته میگرفتم و از اینکه شاید نتونم فارسی حرف بزنم، یا اینکه بچه‌ها بخندم بهم به مسخرم کنن اینا، یا معلم بهم گیر بده ایراد بگیره به حرف زدن اینا، استرس داشتم. حتی در زمانی هم که آماده بودم واسه امتحانات اینا، من تفره میرفتم و میرفتم ردیف آخر کلاس میشستم که معلم چشش به من نیفته. یاد در زمان دبیرستان یادمه، ما دوم دبیرستان بودیم، یه همکلاسی فارس زبان اومد و
یه معلم تاریخی هم داشتیم که واقعا یعنی افکار فاشیستی داشت. من دیگه اون زمانا یعنی فعال یعنی متوجه تبعیض و اینا بودم، فعال زبانی هم بودم. در این موردم یعنی آخر حرفام میخوام اشاره کنم که تو اون کلاس اون شاگرد همکلاسی که بود فارسی زبان بود، چند سالی بود پدرش اینجا مأموریت داشت، معلممونن چند سال اینجا بود، هر دوشون هم ترکی بلد بودن به واسطه اینکه چند سال اینجا مأموریت داشتن. ولی خب اون معلممون که همین بیشترش هم بحثمون میشد در اینکه ما رو آذری و اینا خطاب میکرد بحث میکردیم، یه بار سر همین بحثا معلم خیلی دیگه یکم به بحثا رو به توهین و اینا برد، یعنی تحقیرآمیز برخورد کرد که شما آذرین و فلان اینا. من که بحث میکردم این هم کلاسیمو برگشت و نگاه کرد گفت خودش خیلی ترکیه. من دیگه عصبانی شدم، اصلا دیگه فضای کلاس و اینا دیگه پا شدم رفتم روش بچه ها گرفتنم و اینا. سر همین گزه یه هفته من اخراج شدم از مدرسه. شاید اگه این سیاست های تبعیض زبانی اونا نبود، اصلا من فعال حقوق اتنیکی نبودم، فعال ترک نبودم. رنج زیستم به زبان فارسی در زبان فارسی رو ما در روزانه شاهدیم، یعنی اینکه نه فقط محدود به یک برهه خاص زمانی باشه، که حالا ما عمده این مشکل در شروع دبستان داریم. منی که تو یک خانواده ترک در یک محله ترک زندگی میکنم و به یک باره روز اول مدرسه پارو میدارم تو دبستان و اون کتاب حالا نمیدونم الان چه وضعیه، اون زمان یک صفحه بود، عکس هایی بود، سگ و گربه و فلان و بسار. منی که نمیدونم وقتی معلم میگه سگ، من نمیدونم سگ چیه، دنبال کرد، من نمیدونم دنبال چی از این حرفا، و خلاصه گیج میمونم. و من اون سال رو کلا گیجم و حتی از مدرسه فراری میشم و سعی میکنم تو مدرسه حضور نداشته باشم، بیشتر در گوشه کنار باشم و جلوشش معلم و مدیر مدرسه نباشم. و من اون سال رو به این منوال میگذرونم و در پایان سال اون نتیجه‌ای که مطلوب هست من نمیتونم بگیرم و به زور فقط امتحان‌ها رو پاس میکنم. در پایان سال تازه دارم با زبان فارسی تازه آشنا میشم که چی به چیه، منهاج چیه، جمع چیه، تفریق چیه، تازه دارم اینها رو میفهمم، یا مثلا تازه میفهمم سگ چیه، توپ چیه، یا پرده مثال آره چیزهای دیگه که حالا من فقط ترکیشو میدونستم، اصلا نیازی نداشتم که من فارسی رو یاد بگیرم. و این مسئله رو ما حالا در اطراف خودم زیاد میبینم. من الان سیرجان هستم و کرمان و عمده بافت جمعیتی این منطقه ترکن، ولی خب من عزیزان افشار، عزیزان بیچاقچی میبینم که از تکلم به زبان ترکی که زبان مادریشون هست عاجز هستن. چرا؟ چون اینها هم مثل من به مشکل برخوردن و والدینشون اومده چیکار کرده، گفته بذار من به جای اینکه تو خونه با اینها به زبان مادری حرف بزنم، اومدم با زبان فارسی حرف بزنم که دانش آموزش تو بچه‌اش تو مدرسه مثل من به مشکل در نخوره. و این یعنی فاتحه اون زبان، یعنی فاتحه اون زبان خونده است، فاتحه اون قومیت خونده است، اون هویت خونده است. بنده اهل چالوس هستم و از قومیت طبری هستم و از دوران کودکی من پیش خانواده پدر بزرگم و مادر بزرگم، خانواده پدریم بزرگ شدم و با زبان طبری یعنی بزرگ شدم. خب زمانی که من 4 سالم بود از خانواده پدریم جدا شدم و آمدم پیش پدر مادر خودم، و زمانی که پیش اینا آمده بودم فارسی نمی‌دونستم صحبت کنم و همیشه این تحقیر با من بود که مثلا من تحقیر می‌شدم توسط افراد فامیل. مثلا اگه مثلا یه جشنی بودش من می‌وردم جلو چون می‌دونستم من فارسی نمی‌تونم خوب صحبت کنم. و حتی یادم میاد که زمانی که مکاسب آمادگی بریم یه تستی از ما میگرفتن و من نمیتونستم اون تست قبول بشم و من پیش پسرم من میرفتم که مثلا اعداد یاد بگیرم، شعر یاد بگیرم و رنگا رو یاد بگیرم، چون اصلا نمیتونستم فارسی صحبت کنم صورت. و خب من وارد مدرسه‌ام که شدم خجالت میکشیدم، چون به خاطر لهجه‌ای که حالا داشتم خجالت میکشیدم که تغییر بشم، مثلا این شعر نمیخوندم با اینکه شعرهای فارسی رو بلد بودم، یعنی یاد گرفته بودم، خاله‌ام به من یاد میداد، ولی خجالت میکشیدم. و تو کلاس دوم سوم با من بود، ولی خب من فارسی رو یاد گرفتم و سعی میکردم این زبونم رو حتی حذف کنم به این صورت. تا اینکه سریال پایتخت شروع شد و خیلی که میومدن دوستای ما، چون شهر ما مهاجر زیاد داریم مثلا از شیراز اصفهان، خب اینا به من میگفتن داداش نمیگیری، شما همه چیزو میگیرین، و اینجوری ما رو تغییر میکردن. و اینجا بود که من متوجه شدم، چون من خودم این سریال رو نگاه میکردم
وقتی این سریال من دیدم فهمیدم که چقدر این سریال سمه و چقدر باعث تغییر ما میشه. جالب اینجاست که مثلا این آقای الوند خودش شمیرزادیه که خودشون تبری زبان هستن، یا خود آقای تنابنده رو من شنیدم که برای توی دروار هستن که یه منطقه هست که تبری زبان هستن، ولی اینا اومدن یه سریال پخش کردن و باعث تمسخر مردم مازندران شدن و هر کس ما رو می‌بینه میگه نقی، یعنی به این صورت دیگه. من عرب هستم و در خانه عربی زندگی می‌کردیم. تمام کل خانواده ما، فقط مادر من بود که غریب بود و کمی فارسی بلد بود، تحصیلات داشت. من از بقیه یک کمی فارسی بیشتر بلد بودم. روز اول مدرسه 30 نفر کلاس ما رو پر کردن. معلم اجنبی بود، عربی هم بلد نبود. شروع کرد فارسی حرف زدن، هیچکی متوجه نمی‌شد. برای همین شروع کرد سر پای تخته نقاشی کشیدن و اولین روز مدرسه رو با نقاشی شروع کرد. وقتی نقاشی کرد، یه گل کشید و یه خورشید و یه آب. از ما خواست که اسامیشون رو نوشت و حفظ کنیم و من حفظ کرده بودم چون کمی فارسی بلد بودم. دومین روز مدرسه که رفتیم، وقتی وارد کلاس شدیم دیدیم همون نقاشی ها هنوز پای تخته هستن و پاک نشدن. نشستیم، معلم از من خواست که برم بالا پای تخته و سوال کرد که این گل چی هست. من با اینکه کمی فارسی بلد بودم ولی استرس گرفته بودم چون اولین نفر بودم، یادم رفت. خودکار گذاشت لای اولین انگشتم و فشار داد، گفت باید یادت بیاد که این چی هست، من دیروز خیلی باهاتون کار کردم. من چند تا انگشتمو که از یکی از دستم فشار داد یادم اومد که گله. دومی هم که خورشید بود و سومی ابر بود، اما بقیه همه تمام انگشتاشون رو فشار داد و پای همه رو بیرون کلاس چیده بود و یعنی اشکشون همه در اومده بود چون هیچ کدوم بلد نبود، یعنی فقط من یک کمی فارسی بلد بودم، خیلی ضعیف. من تک تک اون 30 نفر رو میشناسم چون از فامیل های ما هستن، یا میوه فروش شدن یا مکانیکن، همه از من باهوشتر بودند. هیچ کدومشون تا کلاس چهارم ابتدایی نتونستن تحمل کنن. مالزی که رفته بودم اولین بار سال 2005، ما قبل اینکه دوره فوق لیسانسمون شروع بشه یک دوره زبان انگلیسی فشرده دانشگاه گذاشت برای اینکه مثلا آمادگی ما رو تست کنه برای اون دوره‌ای که می‌خوایم شروع بکنیم. بعد تو این کلاس 25 نفره حدود 4 نفر ایرانی بودن به غیر از من و ما هنوز هم دیگر رو شاید یک هفته هم نبود میشناختیم. روز اول کلاس که ما نشستیم و یک متنی رو دادن که ما بخونیم توی اون کلاس، من سعی کردم خیلی به سرعت بخونم چون سرعت خوندن انگلیسی ما رو میخواستن تست بکنم. من کلمه کامان رو که به شکل CMON نوشته میشه سیمون خوندم، بعد رد شدم ولی یهویی یه صدای قهقه هست چند نفر بلند شد. بعد به شکل خیلی جالبی من توجهم جلب شد که اینا فقط همین ایرانی هستن که من دارم میخندم. غیر ارادی من استاد رو نگاه کردم و دیدم استاد خیلی با تعجب داره نگاه میکنه این موضوع رو و دانشجوهای دیگه که از جاهای مختلف دنیا، از آفریقایی و آسیایی و خاورمیانه گرفته، همه برگشتن خنده اینا رو نگاه میکنن. کلاس تمام شد و استاد من صدا زد، گفت که تو زبون شما این معنی بدی میده این کلمه کامان. گفتم که نه، توضیح کوچیکی دادم که رد بشه، حالا حوصله‌ام نداشتم زیاد. بعد اومدیم از کلاس بیرون، اینا به اینا گفتن که خب کار خوبی نبود، چرا شما خندیدین؟ گفت ولی اگه اینا گفتن یکیشون که ولی اگه اونجا قارپوز نوشته بود درست بلد بودی تلفظش بکنی. درگیری لفظی اونجا پیش اومد و حالا اونا توهین کردن، منم توهین کردم در مقابل بهشون. ولی میخواستم بگم که بین اون همه انسان از جاهای مختلف، تنها کسایی که من رو مسخره کردن و خندیدن هم وطنای خودم بودن و جالبش برام تعجب انسان‌های دیگه از خنده این شکلی این انسان‌ها به من بود که چرا باید به یک نفر به این شکل خندید به خاطر اینکه یک کامان رو سیمون خونده. به عنوان کسی که 7-8 سال من مالزی زندگی کردم، چندین سال استانبول، چند سالی سوئد و الان 8 سال هم هست که کانادا هستم، این تأثیر آموزش سیستماتیک، این نمیدونم چطوره بگم، لینگویستیک پروفایلینگ شاید بشه اسمش رو گذاشت، تو هموطنانم رو به شکل خیلی خیلی بدی من تجربه کردم. حالا نه به شکل زبان، به شکل نژاد پرستی. من در یک دانشگاه تهران درس میخوندم و یک همکلاسی داشتیم که حالا جاهلانه فکر میکنم
حرفای ترک ستیزانه میزد. مثلا یک بار نشسته بودیم، این آقا به من گفت که شما ترکا شاز میزنید. من تا موقع اصلا کلمه شاز رو نشیده بودم و نمیدونستم معنیش چیه. بهش گفتم شاز یعنی چی؟ گفت همین طرفدارای تراکتور که 90 نشون میده دیگه، شما ترکا اونجورین. من نمیدونستم طرفدار تراکتور چه جوریان. خب اینا طرفدارای فوتبال هم مثل بقیه ایرانی، مثلا فرقشون چی بود؟ از بغل دستیم که فارس بود پرسیدم شاز یعنی چی و توضیح داد، ولی خب چون هنوز اولین بار بود این کلمه رو میشنیدم خیلی برام جا نیفتاد، ولی خب فهمیدم که داره به ما توهین میکنه. اما من اون لحظه سکوت کردم. بار دیگه در یک جمع حدودا مثلا 10 15 نفره این آقا برگشت به من گفت که تا حالا ترک باهوش ندیده. من اولا خیلی ناراحت شدم از این حرفی که زد. اولا خب برای اینکه اونجا تنها آدم که ترک بود من بودم و خب منظورش من هم بودم که من به عنوان یک آدم ترک باهوش نیستم در نظر اون، و دوما حرفش بسیار نژاد پرستانه بود و به گروه اتنیکی من حمله میکرد. برای من باعث تعجب هم بود که اون 10 15 نفری که اونجا بودن همه سکوت کردن، هیچ کس هیچ چیزی نگفت و من اونقدر عصبانی بودم، اونقدر بغض داشتم، نمیتونستم صحبت بکنم، حالا چه برسه اینکه قدرت استدلال داشته باشم و اصلا چنین حرف توهین‌آمیز واقعا با چه استدلالی شما میخواید به اون جواب بدید. من در همون خشم و گریه و بغض برگشتم به این آدم گفتم من در یک کشور درست حسابی بودم از شما شکایت میکردم چون حرف شما خیلی نژادپرستانه است. و این آدم برگشت به من گفت که فقط من اینو نمیگم، تمام خانواده من میگن که تالا فرک باهوش ندیدن. و من دیگه نتونستم سکوت بکنم از صحبت احمقانه که کرده بود و برگشتم به خانوادهش یک فحشی دادم. همین آدم چند ساعت بعد به من زنگ زد و از من معذرت خواهی کرد به خاطر حرفی که زده بود. به من اون موقع یاد گرفتم که وقتی به شما توهین میشه شما نباید سکوت بکنید، باید به اون آدم جواب بدید. بارهایی که من سکوت کردم این آدم هیچ وقت معذرت نخواست و متوجه اشتباهش نشد، ولی اون یک باری که من اعتراض کردم ولی با فحش، این آدم متوجه شد و آمد معذرت خواهی کرد.